سلام علیکم. علیک سلام. امروز خیلی زود برگشتی خونه. همه چی مرتبه؟ حالت خوبه؟ آره حالم خوبه. چیز خاصی نیست، اما فکر میکنم بدشانسی. خدا نکنه. چرا این حرفو میزنی؟ چه اتفاقی افتاده؟ سمیرا، من یه سر رفتم خونه وجاهت. فکر کردم میرم بهش میگم اشکالی نداره که وسیم بره آمریکا و ما منتظر بمونیم. اول عقد میکنیم بعدش عروسی رو میگیریم. اما وجاهت به هم گفت که وسیم با پرواز صبح امروز برگشته آمریکا. فراموشش کن. چرا اینقدر خودتو درگیرش میکنی؟ هرچی خدا بخواد. اما وقتی از خونشون اومدم بیرون، یه ماشین جلوی در خونشون وایساده بود که وسیم توش بود. خب پس برادر وجاهت بهت دروغ گفته. به خاطر همینه که ناراحتی؟ آره، نمیفهمم چرا باید به من دروغ بگه. وجاهت مرد شریفیه، چرا باید اینجوری به من دروغ بگه؟ حتما مجبور شده. منم دنبال دلیل همینم که چرا مجبور شده. کل این داستان بوداره، وگرنه همچین مرد محترمی نمیتونه اینجوری دروغ بگه. حتما یه چیزی این وسط جور در نمیاد. ممکنه مسئله این باشه که یه پیشنهاد ازدواجی براشون مطرح شده که نتونستن بهت بگن. آره ممکنه، اینم ممکنه درست باشه، اما اینا چیزایی هستن که میتونست خیلی راحت با من در میون بذاره سمیرا. شاید نگفته که حالتو خراب نکنه. شاید اینو یه راز نگه داشته که تو حس بدی پیدا نکنی. یه چیزی این وسط مشخصه و اونم اینه که سنم نمیتونه همسر وسیم باشه. خیلی زود از علتی که پشت این داستانه سر در میارم. ببین، تو الان میتونی کل وضعیت رو برای کوثر تعریف کنی. بهشون بگو بابت این مسئله ناراحت نباشن، هرچی که هست صلاح خداست. بهتر نیست خودت دربارش با کوثر صحبت کنی؟ نه سمیرا، من قدرت و توان این کار رو ندارم، اما تو میتونی بهش بگی و آرومش کنی. بیا خودت بهش زنگ بزن.